کبد چرب بیماری کشنده و خاموش که میتونه در مرور زمان اگر درمان نشه مشکلات بسیار زیادی رو برای بدن ایجاد بکنه. قراره که توی این ویدیو مهمترین نکات رو در مورد کبد چرب بهتون بگم که اون رو درمان بکنید و اگر فردی هستید که کبد چرب نداره در آینده به این بیماری دچار نشید. با من همراه باشید. سلام و درود، به تیم بادی خیلی خوش اومدید. معتمدی هستم، دانشجوی رشته پزشکی، فعال و علاقه‌مند به حوزه تغذیه و لاغری. من اینجا هستم تا شما رو توی یک پروسه لاغری قرار بدم و همچنین اطلاعات مختصری در مورد بعضی بیماری‌ها در اختیارتون قرار بدم. اما بریم سراغ ویدیومون. ما ویدیومون رو به 3 دسته کلی بخش‌بندی می‌کنیم. اینکه کبد چرب چیه، چطور اصلا کبد چرب رو درمان بکنیم و اصلا چطور به کبد چرب دچار نشیم. خب اما برای اینکه بدونیم کبد چرب چیه، اول باید پی ببریم که اصلا کار کبد توی بدن چیه. کبد کارهایی مانند سم‌زدایی از داروها، دفع محصولات زائد ناشی از تخریب و نوسازی گلبول‌های قرمز خون، همچنین تولید فاکتورهای انعقادی خون، ذخیره قند به صورت گلیکوژن و تنظیم سوخت و ساز قند و چربی از مهمترین نقش‌های کبد توی بدنه. در واقع بیماری کبد چرب نوعی التهاب توی بدنه و چربی‌هایی که توی کبد انباشته میشه که دلیلش هم میتونه افزایش میزان چاقی توی جامعه انسانی باشه که این بیماری باعث شده به شدت شیوع پیدا بکنه. اهمیت این بیماری به خاطر تخریب‌های سلول‌های کبدیه و در صورت عدم تشخیص زودهنگام و درمان مناسب میتونه منجر به یه بیماری پیشرفته و غیر قابل برگشت کبدی به نام سیروز باشه، یعنی کبد چرب نوع گرید 4. بیماری کبد چرب شامل طیفی از بیماری‌های خفیف کبد به صورت تجمع چربی در سلول‌های کبدیه. درسته که افرادی که نوشیدنی‌های الکلی مصرف میکنن احتمالاً به کبد چرب بیشتر مبتلا میشن. با این حال حتی افرادی هم که الکل مصرف نمیکنن میتونن به کبد چرب دچار بشن. خب اما بریم سراغ این موضوع که کبد چرب رو دسته‌بندی بکنیم و ببینیم مثلا چند دسته داره کبد چرب. کبد چرب 4 تا گرید داره، یعنی گرید 1، گرید 2، گرید 3 و گرید 4 که میشه گرید 1 رو کبد چرب ساده نامید، گرید 2 رو کبد چرب استاتوهپاتیت نامید، گرید 3 کبد چرب رو کبد چرب فیبروز نامید و گرید 4 رو کبد چرب سیروز نامید که نیازمند پیوند کبد میشه در اون زمان بیمار. اما گرید 1 ساده ترین نوع اونه که به دلیل خوردن مواد غذایی ناسالم پیش میاد. البته این گرید با افزایش فعالیت‌های روزانه و تغذیه سالم کاملا برطرف میشه. اما گرید 2 کبد چرب، در این حالت وضعیت بیمار کمی سخت‌تر و پیچیده‌تره. این حالت از کبد چرب رژیم غذایی خاص خودش رو نیاز داره. اما در گرید 3 کبد چرب تنها با بهبود سبک زندگی سالم قابل درمانه، یعنی ورزش، تغذیه مناسب، کاهش مصرف انواع گوشت، فست‌فودها، چربی‌ها و غذاهای چرب، همچنین مدیریت استرس و موارد دیگر. البته این هشداریه برای افرادی که دارای کبد چرب گرید 1 و 2 هستن و توی بیماری خود سهل‌نگاری میکنن. اما در قسمت 4 و گرید 4 کبد چرب که به کبد چرب سیروز معروفه، در صورت اقدام نکردن برای بهبود بیماری پیوند کبد برای بیمار حتما لازمه و الزامیه. اما علائم کبد چرب چیه؟ این بیماری معمولا هیچ علامتی نداره، اما در برخی افراد ممکنه که علائمی مانند خستگی یا درد در سمت راست بالای شکم رو احساس بکنن، جایی که کبد شما قرار داره. همچنین اگر فردی دارای کبد چرب گرید 4 باشه، یعنی کبد چرب سیروز رو داشته باشه، علائمی مانند شکم متورم، رگ‌های خونی بزرگ شده در زیر پوست، سینه‌های بزرگتر از حد معمول در مردان، ژنیکوماستی و همچنین پوست و چشم‌هایی که به دلیل بیماری مایل به زرد میزنن رو توشون دیده بشه و این علائم رو داشته باشن. خب تا اینجا فهمیدیم که اصلا کبد چرب چیه. حالا بریم سراغ این موضوع که کبد چرب رو چطور درمان بکنیم. خب من 2 تا گزینه براتون میگم: تغییر سبک زندگی و لایف استایل و همچنین کاهش وزن، که هر دوش میتونه به درمان کبد چرب خیلی کمک بکنه و موثر باشه. اما تحقیقات نشون داده که
کاهش وزن بهترین کاریه که میتونید برای کنترل یا درمان کبد چرب انجام بدید. هدف خوب و ایدئال برای درمان کبد چرب کاهش وزن 10%. اما حتی کاهش وزن 3 تا 5% وزن هم میتونه سلامت کبد شما رو بهبود ببخشه. کاهش وزن میتونه باعث کاهش چربی توی کبد بشه، التهاب و فیبروز رو کم بکنه. رژیم غذایی سالم، دریافت میوه و سبزیجات بیشتر، افزایش مصرف ماهی و غذاهای پرفیبر، کاهش مصرف کربوهیدرات، همچنین ممنوعیت مصرف بعضی قندهای ساده، چربیهای اشباع و تراز و همچنین نمک. و اما باید توجه کرد که قبل از استفاده از مکمل‌های غذایی، داروهای شیمیایی یا گیاهی، حتما قبل از اون اگر دارای کبد چرب هستید به صورت حضوری با یک پزشک حتما بدن خودتون و بیماری خودتون رو مورد بحث قرار بدید و با یک پزشک صحبتی داشته باشید. اما به طور کلی بیماری کبد چرب یک بیماری التهابیه. از آزمایش‌های عملکرد کبد و سونوگرافی میتونیم به عنوان آزمون غربالگری جهت تشخیص بیماری استفاده بکنیم. کاهش وزن و تنظیم چربی قند خون از بهترین روش‌های درمانیه که تشخیص و درمان زودهنگام این بیماری میتونه باعث کاهش مرگ و میر توی جامعه ناشی از این بیماری باشه. خب اما بریم سراغ قسمت آخر حرفمون. یعنی اگر یک فرد سالم هستیم چیکار کنیم که در آینده به کبد چرب دچار نشیم؟ پیشنهاد من اینه که از غذاهای فست‌فودی و غذاهای پرچرب کاملا دوری بکنیم. یعنی 99% مواردی که فرد دچار کبد چرب میشه همین غذاهای ناسالم و همین روغن‌هایی هستن که کاملا ناسالمن و ما توی جامعه داریم مصرف میکنیم که در نهایت ما رو حتی به غیر از بیماری کبد چرب به کلی از بیماری‌های دیگه دچار میکنه. پیشنهاد من اینه شما هر از گاه از رژیم غذایی مدیترانه‌ای استفاده بکنید. رژیم غذایی مدیترانه‌ای روی مصرف ماهی، میوه، سبزی، حبوبات، غلات کامل و همچنین روغن زیتون به شدت تاکید داره و همچنین برای افرادی هم که دارای کبد چرب گرید 1 و 2 و 3 هستن من خودم به شخص این رژیم رو پیشنهاد میدم که میتونن از اون برای یک راه حل درمانی استفاده بکنن. خب امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. اگر ویدیو رو دوست داشتید میتونید اون رو لایک بکنید. همچنین هر سوالی که دارید میتونید توی قسمت کامنت ها از من بپرسید. در اسرع وقت به همه سوالاتتون پاسخ میدم و هر مشکلی که داشته باشید میتونید توی قسمت کامنت ها مطرح بکنید. همچنین اگر توی چنل سابسکرایب نکردید میتونید همین الان نسبت به سابسکرایب اقدام بکنید تا بقیه ویدیوهای من رو هم ببینید. پیروز و سلامت باشید. امیدوارم که همیشه حال دلتون خوب باشه. خدا نگهدار.